هیچ کس دوست نداره آخرین سیگاری روی کره زمین باشه. همه میدونیم سیگار کشیدن بده، برامون ضرر داره، بهمون آسیب میزنه، ولی میکشیم چون که فکر میکنیم مجبوریم به این کار. میکشیم چون که تجربه تلخ ترک با روش اراده رو داریم. میکشیم که حس محرومیت نسبت به سیگار پیدا نکنیم. میکشیم چون که راه درست ترک رو تا حالا امتحان نکردیم. ولی راه حل چیه؟ چجوری سیگار نکشیم؟ سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدیم به ویدیوی 18 دوره ترک سیگار به روش TTAC، روشی که به همتون قول دادم در پایانش سیگار رو برای همیشه میذارین کنار و تبدیل به یه غیر سیگاری شاداب میشین. توی این ویدیو میخوام در مورد این صحبت کنم که اگر به روش درست سیگار رو ترک کنین، بعد از ترک سیگار چه اتفاقاتی برای بدنتون و جسمتون و روحتون میفته، چه دستاوردهایی خواهید داشت و اینکه آیا واقعا بقیه افرادی که سیگاری هستن از ترک کردن شما خوشحال میشن یا ناراحت. و یه موضوع مهم دیگه‌ای که میخوایم با هم بررسی کنیم اینه که آیا سیگار نکشیدن ما باعث افزایش وزنمون میشه. مورد بعدی این که 2 تا از مهمترین موقعیت‌هایی رو می‌خوایم با هم بررسی کنیم که منجر به شکست شما و شروع دوباره شما خواهد شد. و در آخر یه خبر فوق‌العاده براتون دارم که بعد از ترک میتونه به شدت بهتون کمک کنه توی این مسیر و کارتون رو ساده تر کنه. این ویدیو پر از نکات مهمه، لطفاً تا آخر ویدیو همراه باشین. قطعاً من ارزش وقتی که شما دارین میذارین رو میدونم. پس با انرژی و با مغز باز پرقدرت میریم سراغ مطالب. ببینین دوستان، شما وقتی با روش اراده ترک میکنین سیگار رو که تو ویدیوهای قبلی کاملا توضیح دادیم، روش کم کردن، روش جایگزین کردن، روش ترک یهویی بدون اطلاعات درست، شما بسیار اذیت خواهید شد و به نقطه‌ای میرسین که تصمیم میگیرین دیگه هیچ وقت سیگار رو نذارین کنار و تسلیم این چوب 8 سانتی بشین. اما با روش TTAC، روشی که دانش و اطلاعات درست میاد جای باورهای غلط رو میگیره، کلن ورق بر میگرده. این تجربه شخصی من و همه بچه‌هایی که توی دوره قبلی با این روش سیگار رو گذاشتن کنار. شما بعد از ترک سیگار با این روش چه اتفاقی برای جسم و روحتون میفته؟ ببینین دوستان، شما به محض اینکه سیگار رو میذارین کنار، نیکوتین شروع میکنه از بدنتون خارج شدن و ظرف نیم ساعت تا 45 دقیقه حدوداً 50% این نیکوتین از بدنتون خارج میشه. بعد از 8 ساعت 95% نیکوتین از بدنتون خارج میشه. دقیقاً اتفاقی که هر شب داره برای ما میفته توی خواب. و بعد از فقط 3 روز بدنتون کاملاً از نیکوتین پاک میشه. نمیخوام ریز بشم توی بحث پزشکی، میتونین برین خودتون مطالعه بکنین. ولی در همین حد بدونین که شما بعد از ترک سیگار ضربان قلبتون به حالت عادی برمیگرده. بعد از 3 هفته سطح اکسیژن بدنتون کاملا نرمال میشه و انرژیتون به شدت افزایش پیدا میکنه. دیگه احساس ناامنی، اضطراب، عصبی بودن، شرمساری از این که هنوز داری سیگار میکشی و حس برده بودن نسبت به ماده بی ارزشی که تو رو تو دستای خودش گرفته و نمیذاره راحت آزادانه زندگی کنی و از دست میدی و به جاش اعتماد به نفست به شدت رشد میکنه. تو تونستی خودتو از دست غولی نجات بدی که سالها آرزو داشتی که از شرش خلاص بشی. اطرافیانت بهت افتخار میکنن، خودت به خودت افتخار میکنی. سطح انرژی چندین برابر میشه. شروع میکنی به ساختن زندگیت، شروع میکنی فکر کردن به ابعاد مختلف زندگیت، به کارت، به بیزینست، به خانوادت، به بدنت. ورزش رو شروع خواهی کرد. من همین کارو کردم. همه بچه هایی که توی این دوره قبلی ما شرکت کردن این تجربیات رو داشتن، این حس ها رو داشتن. به مرور زمان پوستت روشن‌تر میشه، بافت پوستت ترمیم میشه، چون اکسیژن لازم به بدنت نمیرسیده، اکسیژن لازم به سطح پوستت نمیرسیده. ریزش مو اگر داری قطع میشه، رنگ لبات روشن‌تر میشه، پوستت کشسانی بیشتری خواهد داشت، سلامت دندان و دهان تضمین میشه با این کار. بیماری‌های لثت از بین میره، اون رنگ تیره لثت از بین میره، وضعیت دندونات خیلی بهتر میشه. و مواردی که باید تجربهش کنی، باید زندگی بدون سیگار تجربه کنی تا حسشون کنی، درکشون کنی. طعم غذاها کلا برات عوض میشه.
لذت میبری از اینکه داری غذا میخوری، بوها حس چشایی چندین برابر میشه، اتکلونی که داری به بدنت میزنی دیگه یه بوی دیگه میده، بدنت یه بوی دیگه میده، تعریق بدنت از این حالت بدبو در میاد، حس تمیزی میکنی. من خودم زمانی که سیگار میکشیدم همیشه انگار یه لایه گرد و غبار روی صورتم بود. من آدم وسواسی نیستم، ولی از اون تایمی که سیگار رو گذاشتم کنار حس میکنم خیلی تمیزم، خیلی پاکیزه تر از قبلم. نه من، همه بچه هایی که ترک کردن این حسا رو دارن. این صحبت هایی که من با شما کردم از دل حرفا و درد دلایی که بچه ها بعد از ترک سیگار با من کردن در میاد. از خودم نمیگم اینا رو. ما بارها این موضوع رو با هم بررسی کردیم. علائم ترک نیکوتین، تأثیرات نیکوتین به شدت روی بدن ما خفیفه، در حدی که ما حتی حسش هم نمی کنیم و ظرف 3 روز بدنمون از نیکوتین پاک میشه. ولی این علائم خودشونو چجوری نشون میدن؟ بعد از ترک سیگار یه احساسی میکنی که انگار ته معدت خالیه، انگار گرسنه‌ای. به خاطر همین افرادی که با روش اراده سیگار رو ترک میکنن بعد از ترکشون، چون آگاه نیستن به این موضوع، شروع میکنن به پرخوری کردن و در نتیجه افزایش وزن. ولی این نکته بسیار مهمه و باید بدونین اون افزایش وزن بابت ترک سیگار و نیکوتین اتفاق نیفتاده، دلیلش پرخوریه. و شما باید بدونین که بعد از ترک سیگار این احساس خالی بودن تو معده رو خواهیم داشت، ولی باید متوجه این باشین که این احساس همون حس نسخیه است و نباید بریم بابتش غذا بخورین. شما باید وعده‌های غذایی خودتون رو طبق روتینی که بوده انجام بدین. صبحانه، ناهار، شام، حالا میان وعده‌ای که میخوردین. نباید این حس رو با خوردن جایگزین کنین. واقعیت اینه که ترک نیکوتین باعث افزایش وزن نمیشه، چون اگر اینجوری بود قطعاً فرد سیگاری چاقی نباید وجود داشت. ولی من خودم به شخصه جزو افرادی بودم که وقتی سیگاری بودم چاق بودم، ولی به محض اینکه سیگار رو گذاشتم کنار ظرف 4 ماه حدوداً 14.5-15 کیلو وزن کم کردم. چرا؟ چون سطح انرژیم رفته بود بالا. افتاده بودم تو این دور که به زندگیم سر و سامون بدم. رفتم اولین کاری که کردم باشگاه نوشتم، رژیم غذاییمو درست کردم. چون طعم غذاها برام متفاوت شده بود، اصلا دیگه میلی به فست فود، میلی به غذای چرب، میلی به غذای پرنمک، میلی به غذای شیرین نداشتم. این حس رو شما قطعا تجربه میکنید، چون وقتی دارین سیگار میکشین اون لایه زرد رنگی که روی زبونتون میبنده حس چشاییتون رو به شدت میاره پایین و شما باید چاییتون رو شیرین کنین. باید غذاهای پرنمک بخورین، باید غذای چرب بخورین تا بهتون بچسبه. این حرفیه که اکثر سیگاریا میزنن، بعد از این غذای چرب سیگار میچسبه. نه عزیزم، چون تو سیگاری هستی دنبال غذای چربی، ولی تو هیچ لذتی حتی از خوردن اون غذا هم نمیبری، چون طعم واقعیشو حس نمی‌کنی و دائم در حین اینکه داری غذا میخوری به فکر سیگار بعدشی. این جریان ما سیگاریاست. ما از خیلی از لذت‌های زندگی خودمون رو محروم کردیم. ما خیلی جاها نرفتیم چون که اونجا نمیشده سیگار کشید. شاید خیلی از موقعیت‌های شغلیمون رو از دست دادیم چون که نمیتونستیم سیگار بکشیم. شاید با خیلی از افراد زندگیمون که دوستشون داشتیم در کنارمون باشن در موقعیت‌های مختلف زندگیمون، صرفاً به خاطر سیگار کشیدنمون ازشون دوری کردیم. سیگار مثل یه دیوار بزرگ بین ما و خانواده‌مونه. این دیوار رو باید خراب کرد. چند بار تا حالا شده خونه مادرت نرفتی چون نمیتونستی اونجا سیگار بکشی؟ چند بار تا حالا شده بچه خواهرت، بچه برادرت رو بیرون نبردی چون نمیتونستی سیگار بکشی؟ چند بار تا حالا شده دعوت شدی به یه مسافرت، به یه مهمونی، ولی نرفتی چون اونجا نمیتونستی سیگار بکشی؟ نکنین. این دیوار رو بیاین با هم خرابش میکنیم. اما یه موضوع به شدت مهم، معمولاً بعد از ترک سیگار 2 تا اتفاق میفته و تو 2 تا از شرایط قرار میگیری که باعث لغزش خیلی از سیگاری است. تأکید میکنم سیگاری هایی که با روش اراده ترک کردن سیگارو توی موقعیت ها 100% شکست میخورن. 1، وقتی که توی جمعی هستی و همه سیگار روشن میکنن، تو سیگار رو ترک کردی ولی همه دارن سیگار میکشن و بهت تعارف هم میکنن، چون از درون دوست ندارن که تو سیگار رو ترک کنی، چون میترسن و شاید یه حس حسادت کوچیکی هم باشه. میترسن از اینکه نکنه مبادا آخرین فرد سیگاری اون جمع باشن.
به تعارف میکنن بابا ما هم از این کارا کردیم، بیا این یه نخو بگی بکش، حالا این یه نخو بکش دیگه نکش. و شاید تو با دیدنشون این فکرات توی ذهنت همینجوری مرور بشه، حالا یه نخ بکشم ضایع است، با یه نخ که چیزی نمیشه، این یه نخو بکشم دیگه از فردا نمیکشم. این همیشه آویزه گوشت باشه. این یه نخ سیگاری که الان تو میخوای بکشی همون یه نخ سیگاریه که باهاش سیگاری شدی. این یه نخ سیگار همون یه نخ سیگاریه که سالیانه 5 میلیون آدمو داره میکشه. این یه نخ سیگار همون یه نخ سیگاریه که 3 میلیارد آدمو توی جهان سیگاری کرده. تو با کشیدن همین یه نخ سیگار میافتی تو چرخه نیکوتین، چرخه‌ای که الان با دیدن این ویدیوها داری ازش خارج میشی، چرخه‌ای که سالها توش بودی. و این فکر توی ذهنت باشه این یه نخ سیگار چی کار قراره برای تو بکنه که هزاران نخ سیگاری که کشیدی نکرده. بی خیال، اون یه نخو نکش. حواستون بچه‌ها به این موقعیت باشه. توی این شرایط اون دوستتون، اون رفیقتون اگر هم بهتون تعارف نکنه ناراحت از این که شما سیگار نمیکشین، و حتی اگر ناراحت نباشه از این که شما سیگار نمیکشین، قطعا ناراحته که چرا خودش نتونسته سیگار رو ترک کنه. و شما با سیگار نکشیدنتون میتونین به اونم کمک کنین که سیگار رو برای همیشه بذاره کنار. میتونین این فکر رو توی مغزش بندازین که چون رفیقم تونسته پس منم میتونم. و اون آدم اگر سیگار رو ترک کنه، انرژی اون ترک کردن سیگارش تا ابد توی زندگی شما وارد میشه و باعث میشه به هر هدفی که تو زندگیتون دوست دارین برسین. دومین موقعیتی که باعث لغزش افرادی که با اراده سیگار رو ترک میکنن میشه اینه که تو شرایطی قرار میگیرن که اون شرایط خوبی نیست، ولی خب برای هر آدم سیگاری یا غیر سیگاری ممکن اتفاق بیفته. مثلا یه تصادف ریز میکنن، مثلا دعواشون میشه، یه جر و بحثی اتفاق میفته. شرایطی که سالها عادت کردن توی اون لحظه پناه ببرن به سیگار. که این لحظات افراد میگن بابا بی خیال ترک، ولش کن، عصب ندارم فلان بیساره، میرن شروع میکنن به سیگار کشیدن. در حالی که شما باید بدونید این شرایط برای همه افراد اتفاق میفته، برای غیر سیگاری ها هم اتفاق میفته. اونا هم دعوا میکنن، اونا هم جر و بحث میکنن، اونا هم تصادف میکنن، اونا هم حتی شاید عزیزشون از دنیا بره، ولی فکر سیگار هم نمیکنن. چرا؟ چون اونا غیر سیگاری هستن و ما قراره در پایان این دوره تبدیل بشیم به یک انسان غیر سیگاری. آدم غیر سیگاری تو این شرایط به سیگار کشیدن فکر نمیکنه. طبق عادت میره کارهای مختلف انجام میده. مثلا میره قدم میزنه از خونه بیرون، میره رانندگی میکنه، زنگ میزنه با یکی صحبت میکنه، بالاخره اون شرایط رو هندل میکنه. و شما بعد از این دوره آدم غیر سیگاری و برای هندل کردن اون موقعیت نباید فکر سیگار بکنی. اوکی، شرایط بدی ایجاد شده، ولی در همین شرایط بد یه موقعیتی هست که باید قدرشو بدونی. تو نسبت به قبل دیگه سیگاری نیستی و سیگار نمیکشی. در بدترین شرایط بچه‌ها به این فکر کنین که حداقلش اینه که دیگه سیگار نمیکشم. شرایط جامعه بده، شرایط اقتصادی بده، شرایط کارم بده، الان اعصاب ندارم، الان دعوا کردم، همه این بدی ها هست، ولی حداقلش اینه که تو دیگه سیگاری نیستی و باید افتخار کنی به این موضوع. اون سیگار چه کاری برای تو انجام میده؟ اون سیگار باعث میشه که دعوای تموم شه؟ اون سیگار باعث میشه که ماشین درست شه؟ اون سیگار باعث میشه شرایط اقتصادیت خوب شه؟ اون سیگار باعث میشه شغلت اوکی شه؟ نه، هیچ کاری نمیکنه. اتفاقا تمرکزت هم بیشتر میگیره، چون تو در کنار اون درگیری که داری یه درگیری ذهنی دیگه هم برای خودت ایجاد میکنی. اونم چیزی نیست جز سیگار کشیدن، اونم چیزی نیست جز پشیمونی بعدش. لطفاً نکنید. شما با دانشی که توی این دوره به دست آوردین میدونین که این شرایط برای همه اتفاق میفته، احتمالاً برای شما هم اتفاق خواهد افتاد، ولی شما در این شرایط نباید خرابتر کنید شرایطو و نباید لب به اون یه نخ سیگار بزنید. اون یه نخ سیگار زندگی ما رو ازمون میگیره. دیگه چیزی بیشتر از جون ما ارزش داره؟ معلومه که نه. همه شرایط حل میشه. یه صحبت قشنگی که من سالها پیش شنیدم و این سرلوحه زندگی منه اینه. اینو لطفاً تو موقعیت‌های سخت زندگیتون توی ذهنتون داشته باشین. تراژدی به علاوه زمان مساوی میشه با کمدی. یعنی چی؟
موقعیت بد و مهمی که الان توشی، وقتی زمان میخوره بهش 6 ماه 1 سال ازش میگذره، میشینی به اون موقعیت میخندی، میگی ای بابا یادت اون موقع ما درگیر امتحان دادن بودیم، یادت سر گواهینامه گرفتن چقدر هرس خوردیم، هر میشینی میخندی. اون موقع فکرش نمیکردی که یه روزی مثل امروز بخندی به اون قضیه، ولی چون زمان بهش خورده دیگه برات شکل کمدی پیدا کرده. تراژدی به علاوه زمان مساویس با کمدی. موضوع بعدی که میخوایم در موردش بحث کنیم و بعدش اون خبر خوب رو بهتون بدم این بود که ببینید دوستان، ما گفتیم 3 روز بعد از ترک سیگار شما بدنتون کاملا از نیکوتین پاک میشه و دیگه نیازی به نیکوتین نداره. ولی چرا همچنان این حس نسخی باقی میمونه؟ طی تجربیاتی که من داشتم معمولاً 3 هفته بعد از ترک زمان میبره که از لحاظ فکری شما پاک بشید و دیگه خیلی کمتر از قبل هوس سیگار بکنید و کم کم دیگه حتی به سیگار فکرم نکنید. نرمال 3 هفته است، 21 روزه، ولی تو بعضی از موقعیت‌ها تا 1 ماه هم طول میکشه. شاید برای شما ظرف 1 هفته 10 روزم این اوکی بشه. اینجا یه نکته مهم رو باید بهتون بگم. ما تو ویدیوهای قبلی در مورد این صحبت کردیم. این حرف من دلیل بر این نشه که برای خودتون ددلاین بذارین. خب الان ایشون داره میگه که 1 ماه، اگر این 1 ماه رو تموم کنم دیگه تمومه و من ترک کردم و باید 1 ماه صبر کنم، این 29مین روز، این 30مین روز من سیگار رو ترک کردم. نه، اینجوری نیست. اینو از مغزتون بندازید بیرون. روز 21 این دوره آخرین نخ سیگارتون رو میکشین و از لحظه ای که آخرین نخ سیگارتون تموم شد شما یه غیر سیگاری هستین. دیگه منتظر زمان 1 ماه و 3 هفته‌ای نباید باشین. شما در همون لحظه آدم غیر سیگارین و مثل یه غیر سیگاری فکر میکنین و مثل یه غیر سیگاری زندگی میکنین و با هم تمرین میکنیم این زندگی رو و لذتش رو با هم میچشیم و دیگه جایگاهامون متفاوت میشه. من میشم رفیق شما، مثل 2 تا رفیق لذت میبریم از ادامه زندگیمون. دونه دونه لذت‌های زندگی بدون سیگار رو با هم دیگه میچشیم، با هم دیگه در میونشون میذاریم، حال میکنیم، میگیم، میخندیم، لذت میبریم، با هم کارهای قشنگ میکنیم. اون هزینه‌ای که داشتیم دود میکردیم میدادیم آسمون، اونو میریم باهاش کارهای خفن میکنیم، لذت میبریم، حال خوب میگیریم، انرژیشو دریافت میکنیم، میایم رو ابعاد دیگه زندگیمون کار میکنیم، ورزشو شروع میکنیم، اطلاعاتمون رو میبریم بالا، لایف استایلمون رو درست میکنیم. بعد از این دوره توی همین پیج یوتیوبمون میخوایم این حسا رو تجربه کنیم، این اطلاعات رو به دست بیاریم، روی ابعاد دیگه زندگیمون کار کنیم با هم دیگه. ولی خبر خوبی که اول ویدیو قولشو بهتون دادم، توی 1 ماه اولی که سیگار رو ترک میکنید من کنارتونم و ساپورتتون میکنم. شما میایین وارد کانال تلگرام میشین. توی کانال تلگرام گزارش کارهایی که کردیم، گزارش کارهای خیری که انجام دادیم، ویدیوهای جدید بابت رفع وسوسه، روز اول ترک، روز دوم ترک، روز سوم ترک، هفته اول، هفته دوم، اینا رو منتشر میکنیم، میشینیم میبینیم. در کنارش بچه‌هایی که الان 50 روز، 60 روز، 3 ماه، 1 ماه حتی سیگار ترک کردن، من میام یه سری گروه‌هایی تشکیل میدیم. گروه‌های 3 نفره 4 نفره. من، شمایی که تازه سیگار ترک کردی و اون رفیقمون که اسمشو میذاریم یاور. تو این گروه چه اتفاقی میفته؟ خب من قطعا نمیتونم جواب همه شما رو بدم و بشینم با همه شما درد دل کنم، ولی اون شخصی که اسمشو میذارم یاور شماست، همدم شماست، کمک شماست. تو این گروه هست، شما هم هستی. هر وقت حس کردی که به بنبست خوردی، توی شرایطی قرار گرفتی که نیاز داری با یه نفر صحبت کنی، هر وقت که یه حس خوبی از ترک سیگار گرفتی و دوست داری با یه نفر در میون بذاری، بشینی صحبت کنی، کمک بگیری، توی این گروه انجام میدیم. و اگر موضوع مهمی این وسط پیش بیاد که جواب سوالتون رو نتونین از یاورتون بگیرین، منو منشن میکنیم، من میام با هم دیگه صحبت میکنیم، موضوع رو حل میکنیم با هم دیگه. شما 1 ماه اول طبق این برنامه عمل میکنین و بعد از 1 ماه شما خودتون میشین یاور یه شخص دیگه‌ای که تازه شروع کرده، بهش کمک میکنین و انرژی خوبی که از کمک کردن به اون فرد ساطع میشه توی زندگی شما میاد. اگر پایه باشین میتونین تعداد این افراد بیشتر کنین. یه روزی به خودتون میایین میبینین به 500 تا آدم کمک کردین که سیگار رو ترک کنن برای همیشه. و وقتی شما تو اون جایگاه قرار بگیرین، معلومه دیگه سیگار نمیکشین، معلومه دیگه به فکر کشیدن سیگارم نمیافتین، چون دونه دونه چالش‌ها رو برطرف کردین برای اون آدم. ناخودآگاه برای خودتونم برطرف میشه.
در کنارش داریم حرکت‌های خفن دیگه میزنیم، حرکت‌های قشنگ دیگه میزنیم، انرژی اونو میگیری و این باعث میشه که هر روز بیشتر از دیروز لذت ببری از این که دیگه سیگار نمیکشی. این آیدی تلگرام منه، ادساین سیگار سیاه با 2 تا اچ که توی دیسکریپشن همین ویدیو میذارم. لطفاً بیاین به من پیام بدین توی تلگرام، یه سری مشخصات ازتون میخوام که بدونم دقیقاً چه شخصی مناسب اینه که بتونین با هم دیگه هندل بشین، رفیق بشین و به عنوان یاور شما باشه. و لینک گروه تلگرامیمون هم همین اینجا توی دیسکریپشن مینویسم براتون. بیاین عضوش بشین. یه چک لیستی هم آماده کردم که از مجموعه کلیدهای دوره که باید بیاین حتما ببینین. هر کدوم از این کلیدها رو که روش مشکل دارین برین ویدیوی مربوط بهش رو ببینین، یا اگر سوالی هست از من بپرسین، چون باید کلاً آماده باشین از هر لحاظ برای 2 روز دیگه که آخرین نخ سیگار رو میکشیم و آزاد میشیم. به امید سلامتی همه مردم جهان، مخلص.